سلام علیکم دوستای گل محترم، امیدوارم جور و صحتمند و سلامت باشین. در هر کجا که هستین خوش و خوشحال باشین، نانشم گرم آوشم یخ باشه. بازم در هزاره سنگرک تورنمنت هستم که سنگرک برگزار شده نام آل هزاره حاجی خان سنگرک تورنمنت 2022 و دوستایی که امروز بازی مونه دو تیم بله پوزیشن سوم بازی مونه، طالب حسین به مقابله رحمت الله و انشالله امید مونم که دوستا تا آخری مور بیننده باشه و دوستایی که یوتیوب چینل از مورا سابسکرایب نکرده یوتیوب چینل سابسکرایب کید که انشالله صبح فاینل مچ بازی میشه و فاینل مچ را بله یوتیوب پست منیم. یوتیوب چینل در نام دلنواز پرودکشن است که شما میتونین یوتیوب چینل از ما سابسکرایب کنین و اسکور هم شده برادرها 1-0 رحمت الله 1 طالب حسین 0 رحمت الله سانگشی خورد اسکور شده 3-0. این بازی که امروز جاری است برای پوزیشن سوم است و دوستان گفتنم نه که بسیار بهترین میچ است و دو طرف دو تیمی که مقابله دارن تیم رحمت الله به مقابله طالب حسین بسیار بهترین بازی منه. بسیار بهترین سکور شد 4-0 رحمت الله 4 طالب حسین 0. بفره 6-0 سکور شد 6-0. اول بازی جاری است و این بازی بله سوم پوزیشن است، صبح فاینال است انشالله. دکتر نیل اینجی رحمت الله علیه رای قرقر گرفته. اسکور شد 1-6. خانه گفته دم دید سکور شد 7-1 رحمت الله آف طالب حسین 1. اول بازی جاریه یک لمبر دری دستش نشته والله تو
8-1. اسکور شده 8-1 دوستا. نام خدا بچه چک چک کردن رحمت الله بازی 1-0 رحمت الله اول بازی را برد. اسکور 1-0 طالب 1. دوستا در تیم طالب بازیگرایش کپتن خود طالب حسین است، دیگه بعد از او حاجی است و امیتر حنیف است. آفره نام خدا یا بدوی اسکور 2-1 شد برادر. جلیل است در تیم طالب حسین. طالب حسین 1 اسکور، رحمت 2 اسکور سنگش خورد. 4-1 اسکور اسکور شد 4-1 رحمت 2 سنگش پشت به پشت. در تیم رحمت الله خود کپتن است، یونس بازی منه، علی داد است و امیتر آقای چارمنه بازیگرش نام شلای خبر نیم. بازی 1-0 یک بازی رحمت برده. در نو بازی 4 اسکور رحمت است، یکم طالب حسین. دو 4 اسکور اسکور شد 2-4 برادر. 2 اسکور طالب، 4 رحمت.
سه و چهار اسکور سکور شد 3 و 4 برادرها. طالب حسین 3 رحمت 4. بازی هم 1 و 0. ماشاءالله 5 و 4 سنگ طالب حسین خورد. هفت و 4 9 و 4 چک چک کی تلبیه دی بادشاہ طالب حسین 3 سنگ پشت در پشت. 9 و 4 اسکور السلام علیکم. سخی بیرار خوب است بخیر جانت چهار است. پنج و 9 اسکور اسکور شد 5 و 9 برادرها. رحمت الله 5 طالب 9. هفت و 9 هفت و 9 اسکور روز جمعه است. داوا بازی یک و یک مساوی نام خدا بچانا 2-0 اسکور آفرین طالب حسین 2-0. Amia Jalil. Allah işi. Allah işi.
آقای دلنواز دو مساوی سکور. اسکور 2-2 مساوی برادر. بازی هم 1-1 برابر. چهارم بازیگری رحمت الله علی شاه نام میره برادران. آقا جلیل چطوری؟ لالای جور بخیر خیر سلامت. والله شيء سيء سيء الله شما رای قرقر بلده چیز میگیرید هم قارشم نه او سیل منی او طرف برده ساچت سیل که خب آفرین 3-2 سکور. طالب حسین 3 رحمت الله 2. پنج 2 سکور. لالای جور طالب حسین 5. ديت خلاص كتير رستي صور ازاي شو كفر كده ان انت رقم مرزله لك مفتكر اختي يا اخي كرخ بدت قدزوه يا اخي شو اي همزي اردو جواب حساب مشابه تكتا سنگدر اي سه و 5 سکور. 4-5. آقای زلیل الله شيء نام خدا جلیل را 7 و 3 سکور. جلیل یار بلستوس جلیل رقم ده مخلو بچه چی زدی؟ 5-7 کی افته؟ طالب خواهد نام خدا بیکرم دیانی چچا کی جان بیکرمی بچه لغارش ده خیلی پسی
هفت نو شش نو پنج نو پنج نرسید این دیگه ما کجورش خواهد کرد بازی شد 2-1 برادر. یک هم دنو دو بازی طالب حسین برده، یک رحمت. بازی 2-1 اسکور 1 دنو. نام تلی جانه آره بلدیت یک پیام هم ده. کی ریده حسینی محمدی یکی محمد چیز گفته دلنواز لاله همی بچه پالوی تو بگی چرا کلو زلمونی زله معلوم میشی زله زله معلوم میشه. آفرین. نامشی علی جان است. زله دیگه خدایی زله الله میگه خدا همی تا زلق جور کده. آو مستری ممدلی برخ جنگی اتام که بالا بینی. اور اگر مور دی خیر لپر قدر تو مبری در کنی. دو صفر برادر. طالب حسین 2 رحمت 0. بازی هم 2-1. تو او بالای شنبر توره یا گودو سکور شد 1-2 برادر. یک رحمت 2 طالب حسین. بازی هم 1 رحمت 2 طالب حسین. رحمت رحمت هم خوب بیلکته نکده 4-1 اسکور. حسین چر پرتا بگدی کی را؟ سنگ ده او سنگ را بله سنگ خورد نه؟ سنگ اسکی بود نبود؟ نه تو اینجا اشتاد بلده دم دسی کی؟ اسکی بود؟ خدا خسکی نبود او بشه نه این طور تمام سنگ های دادیست رحمت بلکت اون دادیست چی بود بیچه نه قد ازو زد خب ازو زد اینجا ما دونوشی اور بدل کدی کی را 4-2 برادر. کیلا
جدید دیگه یار چی؟ اما قریب یارا درو کنی. ay maşallah maşallah. 35 score. رحمت سه طالب 5 يا بلايت Off to say score. Rahmat, kolik sangoy kita çarjis kadar da mo sangirak. Ay be Rogdi. خانم را دی خبر. مردم بینیزلوم خبر نشیم و آماده باشیم. چهار وقت برادر No charge score. نو چهار برادر طالب حسین نو بازی 2-1 طالب Anne bana işi canım. Versin o. Demiş bayla. Bayla ki. Başta. Can jor amde. Kordargar jor bakayri. Can jor. Bazi se हुई है बाजी पूरा शूट دو اسکور دناو بازی شد 3-1 سه بازی طالب برده 1 رحمت الله اسکورم 2-0 2 رحمت الله
او tamam. آن چای می‌خورید؟ یک دانه بریم. چای بیا. آدمو رفت. 3-0 اسکور. دو سه اسکور. حالی بسین دو رحمت الله سه. وای رحمت الله. چهار سه اسکور. بازی اخیر چه کلبه چالو فته. حاجی خان پردا وقت نداره در نظر دیگه سما. نه وقت دوشم بیمگه. حاجی تو وقت نداره. شش سه اسکور. دوشنبه بخی؟ ما خبر ندارم با خدا. کی مو گفته بیشتر دینا مو گفت مو سبا نه روز دوشم بیشتر نگه نکده سه روزی شنبه زد روز شنبه وال گفتد بز ما روز شنبه زد. شنبه بود شنبه حاجی خان وقت نداره روز یک شنبه. 8 سه اسکور. 4 سنگ طالب پشت د پشت خورده دوستایی که از خارج میگن تشویق مشویق کنن یک دوام وای خری کد. شو رسکونی قرقه بر کده با قرآن نه. کالای قرقر قری بدلوچ کنه. چای بیا. یک شنبه شنو تا وقتی که بازی است ما هستم زوات شنیم. چرا؟ چرا که پروگرام چیزار گرفتم قصر گل را. قصد گل ها قصر گل هتل نیه. اما روبروی الهادی هوچی پروگرام داره و ور دوی روز یک شنبه کس پروگرام موسیقی داره. راستی؟ بله. واجبیت بخی خرج کده دیگه ببره نه ببره. از طرف واجبیت چون باید دیگه نه؟ صرف خودی قصر گل وال. خود قصد گل که دیست عجمیده دیگه زاکیر مو گفته که راستی پیشتر که روز دوشم بیه تا پن بجر رستم دوشم بیه او بچه دوشم بیه شو نکو هستی دیگه آن دوشم بیش هست. از او بچه بازی هایش بازی که پن بجه خلاش نو امروز شی خدر سیده داره دیگه توفه دیگه. هفت اسکور. ای بابایه یعنی مرتی کم پیش ما نه لگه سی سنگه کنه لسایه کی رحمت علی نمیتونی امروز اصلا سنگ بدل نکته میش سوم شد دیگه. نه گفتم امروز نمیتونه سکور هفت داشت بازی 3-1. آره احمد امروز نه سی سنگه نه دو سنگه نه نسازی برابر برادر اسمو درمان اهل تش امیا نون اشتاق گرفت برو. والله. یه از اون اشتاق گرفت.
او نوبت جمع گذاشت نه نو وقت اسکور نو وقت شد برادر اسکور. یازده وقت بازی 4-1 بازی شد 4-1 برادر. 4 بازی طالب حسین برده، یک رحمت الله طالب یک اسکور دنوام دیره. بس نه بی بس آره بس او کرمایی هم ده بخیر جوری یک دنه بازی که شده چطوره باشه چطوره خواه خدا یاره گرد نام خدا نیفرا 3-0. چچا ندارا خدا و راستی شما چچا گتنی تمام های یاره رو نگیر. نه ونی خوب سنگ میزه برو خوب سنگ زد بلای تو 3-2. 2-3 اسکور بچه دل نواز تو رقم کویک دی بچه مولا چپکیش کویک کرد خیر او دیگه بله مای گواز زو بالتر. از آواز تو رفت تو قدر دور مولا آواز دو دل نواز والله ویش دیگه یالی توخی اوید بلایت. نام خدا جوان 5-2. 5-2 اسکور زدی زو 7-2 اسکور 7-2. آفری آجیره. کل جدا سورا تکنا لیول سیو های خیلی بچه آقا 4-7. 4-7 اسکور ظاهر محبی برار خوب بخیر جان تجاره. خود نام خدا برادر 6-7. آفری برادر. باغدا دودو سنگ باغدا یک شده یاد بگم. خورد علی 8-7 اسکور امروز بازی 8-7 برادر. سنگ نداره کی جمعه؟ آره تیر متصل به بیروز دادم مشال سرم درد فرستی
دو دلیل میته سنگینه بر جمعه کور در چه نیلایی جمعه کور درک بکر بلای نکن کرد کجای هستن؟ نام خدا نوشت اسکو مفر جلیل نوشت ایو یک ناجور توش نمیگه سنگ گشت ده اره یا پراک نفسه ما خود میزن و هم که موقعیش میزد من ٹھیکانک دا چوکیدار جوړ نشد یا پورا میشه یا نو یا نه از این کنم شازده از اون دور 100% پورا علی شازد در سر خاک پورا شد بازی پورا شد 5-1 بازی 5 بازر طالب برده یک را رحمت الله